اینجا استودیوی مرکزی رادیو آزادی است. سلام بینندگان عزیز، در پخش مستقیم برنامه اخباری آزادی همراه با شما می‌بینیم که در تاجیکستان و جهان چی می‌گذرد. امروز 30 اپریل این موضوع ها را داریم. باران و ژوله در دوشنبه راه‌ها و خیابان‌ها را زیر آب گذاشت و حرکت ساکنان و ماشین‌ها را دشوار کرد. جسد سربازی را که خود را بر رود کافر نهان انداخت هنوز نیافتند. مادرش میگوید پیش از فاجعه به او زنگ زده است. یکی اگر یکم خطا کرده باشم او چجا مرا ببخش گفت. 3 بار گشتم که گفت. و یک کمیته سازمان ملل حکومت تاجیکستان را برای بی‌پروایی نسبت به حقوق انسان سخت تنقید کرده است. باران سیل و ژوله سخت امروز زندگی و حرکت مردم در شهر دوشنبه پایتخت تاجیکستان را مشکل کرد. در ویدیوها از گوشه‌های گوناگون شهر دیده می شود که بعضی از راه‌ها زیر آب ماندند و حرکت نقلیات در آنها ناممکن شده است. در دیگر نوارها در شبکه‌های اجتماعی ماشین‌های زیر آب مانده را هم می شود دید. مقامات برای باز کردن جوی‌های آبگذری شهر، ماشین و دیگر نقلیات پاککاری را سفربر کردند، ولی ظاهراً امکان رفع پیامدهای سیلاب را ندارند. مرکز آب و هواشناسی هشدار داده است که از امروز تا 4 می در منطقه‌های گوناگون تاجیکستان از جمله در شهر دوشنبه باران‌های سخت و سیل پیش بینی می شود. بنابراین از مردم هم خواستند که در این روزها احتیاطکار باشند. تاجیکستان یکی از کشورهای آسیب پذیر در برابر فلاکت‌های طبیعی است و سالانه در نتیجه سیل و آبخیزی و ترمه و دیگر آفت‌ها $10 میلیون زیان می‌بیند و شاهد تلفات جانی هم می‌شود. پیوندان یک سربازی وزارت مدافع تاجیکستان که خود را در دریای کافر نهان غرق کرد از مقامات می‌خواهند واقعه را تحقیق و سبب‌های قصد به جانش نمودن شهباز جان محمدزاده را روشن کنند. سرباز 23 ساله روز 27 اپریل خود را به دریا افکند و تا حال جسدش را نیافتند. مقامات قضیه را رسما شرح نمی‌دهند. همکاران ما رجب یوسفی و شهلای عبدالله به جای حادثه رفته این گزارش را آماده کردند. آخرین لحظه حیات شهباز جان محمدزاده از سرباز وزارت مدافع که در یک از دوربین‌های نظارتی ثبت شده است. این همان پل و یا کوپرک در درآمدگاه شهر وحدت است که روز 27 اپریل شهباز جان محمدزاده از بالای آن خود را به دریای کافر نهان پرتافت. در نوار لحظه پرتاب شهباز دیده می شود که او با تلفن با کسی صحبت می کند و تلفن را به زمین پرتافته خود را به آب می پرتاید. مادر شهباز میگوید که او در آخرین لحظه با او صحبت میکرد و از مادرش بخشش پرسیده است. در تلفن گفت که در حیات یکی اگر یکم خطا کرده باشم او چجا مرا ببخش گفت. 3 بار گشتم که گفت اگر یکم خطا کرده باشم او چجا مرا ببخش. نزدیکان شهباز جان محمدزاده درباره سبب‌های مرگ او آشکارا صحبت نمی‌کنند. نمایندگان وزارت مدافع هم که در جای حادثه بودند از شرح حادثه خودداری کردند. یک منبع آگاه از تفتیشات بر رادیوی آزادی گفت 2 فرضیه بدرفتاری در قسم حربی و مشکل خانوادگی همچون سبب‌های احتمالی قصد جان خود کردن سرباز تحقیق می‌شوند. با گفته نزدیکان شهباز جان محمدزاده در یکی از قسم‌های حربی وزارت مدافع در کنار دوشنبه خدمت می‌کرد و برای 10 روز رخصتی گرفته به خانه‌شان در ناحیه فیض‌آباد رفت. این سرباز 28 اپریل میبایست به محل خدمتش برمیگشت، اما یک روز پیش با بهانه آرایش میسر از خانه برآمده به شهر وحدت آمد و خود را بر رودخانه پرتافت. خیلی گفت که گردام در کلیسای من خودم گفتم برای اپتیک یکم دارو بیاد به خطور رفتن تا که سوز شد. شهباز جان محمدزاده سال پیش ازدواج کرده یک طفل 5 ماهه دارد. تلاش‌های نجات دهندگان برای پیدا کردن این سرباز تا این لحظه بی نتیجه است. پرآب شدن دریا در فصل بهار و آمدن سیل کار نجات دهندگان را مشکل کرده است. مرگ و میر سربازان در قسم‌های حربی تاجیکستان ماه اپریل داغ شد. در این ماه حداقل مرگ 3 سرباز رسانه شد. نزدیکان برخی از این سربازان از شرایط ناخوب در قسم‌های حربی و آزار سربازان شکایت کردند. مقامات میگویند که وضع در قیاس به سالهای پیش بهتر شده است، اما خبرهای اخیر این ادعا را زیر سوال میبرند.
رو می‌آوریم به موضوعهای دیگر. یکی از کمیته‌های حمایت از حقوق انسان در سازمان ملل حکومت تاجیکستان را برای بی‌اعتنایی و به اجرا گذاشتن توصیه‌های این کمیته جهت بهبود وضع حقوق انسان تنقید کرده است. در نامه رهبران کمیته حقوق اقتصادی، اجتماعی و فرهنگی سازمان ملل به نماینده حکومت آمده است کشور در راه بهتر کردن وضع حقوق بشر در 4 سال گذشته یگان پیشرفت نداشت. همکارم خیرامان بقازاده این نامه را دید و پیش از برنامه از او درباره نکات اصلی این سند پرسیدم. در نامه رهبران کمیته حقوق اقتصادی، اجتماعی و فرهنگی سازمان ملل اساساً از شیوه برخورد با فعالان مدنی، رعایت نکردن حقوق مردمی که خانه‌هایشان ویران کرده می شود تنقید شده است. واقعا چنین شکایت ها از مردم پیوسته به رادیو آزادی هم می رسند. بر اساس عهده‌داری های بین المللی خود تاجیکستان باید حق مردم به زندگی در سرپناه مناسب را تامین کند. در مسئله پرداخت پول به آنهایی که در جای خانه های آنها دیگر انشاءات می سازند، گزارشگران سازمان ملل گفتند که حکومت تاجیکستان در اجرای توصیه هایی که کارشناسان سازمان 4 سال پیش دادند یگان پیشرفت نکرده است. در نامه آمده است که جانب تاجیکستان یگان دلیل روشن در مورد رعایت حقوق شهروندان هنگام کوچانیدن از خانه‌هایشان به دیگر جای پیشنهاد نکرد. سازمان ملل گفته است با ساکنان مشورت‌های درست صورت نمی‌گیرد، کفالت با منزل دیگر تامین کردن آدمان وجود ندارد و این باعث بی سرپناه ماندن مردم می‌گردد. دیگر مسئله بیرون کردن پناهجویان است که با امید یافتن امنیت به تاجیکستان آمدند. آنگونه که می‌دانیم تاجیکستان در 2-3 سال گذشته صدها پناهجوی افغانستانی را که از ترس طالبان گریخته بودند بازپس فرستاد و از طرف سازمان ملل هم تنقید زیاد شنید. سوال دیگر از همکارم درباره نظریه کارشناسان سازمان ملل درباره حقوق فعالان مدنی و حامیان حقوق بود که سالهای اخیر احوال آنها نیز بسیار بد ارزیابی می شود. یک نکته مهم در نامه رهبران کمیته حقوق انسان سازمان ملل فشار به جامعه شهروندی است. در نامه که به عنوان شرف شیرعلیزاده سفیر تاجیکستان در اداره‌های سازمان ملل در ژنو فرستاده شده است، از ادامه تعقیب، ترسانیدن و بدنامسازی حامیان حقوق اظهار نگرانی شده است. در گزارش مخصوصاً تأکید شده است که حامیان حقوق زنان و اقلیت‌های جنسی بسیار آسیب‌پذیر هستند و حکومت کودکس جنایی را برای فرونشاندن فعالیت‌های مسالمت‌آمیز به کار می‌برد. کارشناسان سازمان ملل متحد دادگاه‌های تاجیکستان را تنقید کردند که حقوق مردم به محاکمه‌های عادلانه را زیر پا کرده، مرافعه‌های مهم را پس درهای بسته می‌گذرانند. وکیلان دفاع مستقل به سختی پیدا می شود. در 2 سال گذشته در تاجیکستان محاکمه خبرنگاران و فعالان مدنی، چهره‌های شناخته سیاسی پس درهای بسته صورت گرفت و سازمان‌های حامی حقوق میگویند در این صورت کسی چنین عیبدار شوندگان را گناهکار حسابیدن نمیتواند. تاجیکستان هر 4 سال به کمیته حقوق اقتصادی، اجتماعی و فرهنگی سازمان ملل گزارش می‌دهد که چه کارهای برای رعایت این حقوق مردم و بهتر شدن وضع حقوق انسان انجام داده است، ولی آنگونه که از نامه برمی‌آید در 4 سال گذشته تلاش‌های کشور در این زمینه بی‌حاصل بوده است. یادآور می‌شوم همکارم خیرامان بقازاده درباره نامه رهبران یکی از کمیته‌های حقوق بشری سازمان ملل به تاجیکستان صحبت می‌کرد که در آن گفته شده است حکومت در 4 سال گذشته کاری درست برای بهبود وضع حقوق انسان انجام نداده است. ایالات متحده آمریکا کاهش نیروهای نظامی‌اش در آلمان را بررسی دارد. دونالد ترامپ پرزیدنت آمریکا در شبکه تروث سوشال نوشته است که این تصمیم در آینده نزدیک
باید گرفته شود. پیش از این دونالد ترامپ فریدریخ مرتز صدر اعظم آلمان را برای نظرش در مورد جنگ آمریکا با ایران تنقید کرده بود. صدر اعظم آلمان گفته بود که ظاهراً آمریکا هیچ نقش دقیقی برای پایان دادن به جنگ در ایران را ندارد. آلمان و آمریکا کشورهای مهم عضو سازمان نظامی ناتو هستند. آمریکا در پایگاه نظامیش در آلمان 39,000 نظامی دارد و معلوم نیست که چه تعدادی از آنها کم خواهند شد. سازمان گزارشگران بدون مرز روز 30 اپریل رده‌بندی آزادی بیان در 180 کشوران نشر کرد که تاجیکستان در زینه 155 و یکی از مقام‌های پایان‌ترین قرار دارد. با گفته سازمان سبب نبود آزادی بیان و سخت‌تر شدن سرکوب مطبوعات مستقل و خبرنگاران دیگراندیش است. همکاران ما در صحبت با ژانا کاوالیه مدیر بخش اروپای شرقی و آسیای مرکزی اول از او خواستند احوال مطبوعات تاجیکستان را مختصر ارزیابی کند. تاجیکستان در شاخص نو آزادی بیان از میان 180 کشور در مقام 155 جای گرفت. یک قدم پیش از فلسطین و 7 زینه پایین است قزاقستان، ازبکستان و قرقیزستان. تمام مشکلاتی که بود باقی میماند. در تاجیکستان فضای بدترین برای کار خبرنگاری حکم فرماست. گزارشگران بدون مرز وضع آزادی مطبوعات را در این کشور خیلی سنگین ارزیابی میکنند. افتی سخت‌ترین نشاندادها در سال جاری است نشاندادهای سیاسی برمیآیند که برای سخت‌تر شدن نظارت بر معلومات از جانب دولت ربط میگیرد. در تاجیکستان نشریه‌های جمعیتی وجود ندارند. تنها چند پایگاه زیر نظارت دولت هست که به مواد رسمی تکیه میکنند. مطبوعات مستقل تقریبا وجود ندارد. سرکوب بیرحمانه ادامه دارد. Independent journalism has been nearly wiped out. Repression remains relentless. از ژانا کاوالیه همچنین خواستیم این وضع ناگوار مطبوعات و خبرنگاران در تاجیکستان را با مثال‌های مشخص شرح بدهد. In early 2025, journalist Rukhshana Khakimova and PAIK editor-in-chief Ahmad Ibrahim در اول سال 2025 در پی دادگاه‌های ساخته‌کاری شده خبرنگار رخشانه حکیمووا و سردبیر پایک احمد ابراهیم به مهلت‌های طولانی محکوم شدند. در حال حاضر 9 خبرنگار در رابطه با فعالیت کاری‌شان در زندان قرار دارند. دسترسی به اطلاع مستقل فوق‌العاده محدود است. سامانه‌های منعقد دولت بسته باقی می‌مانند. خبرنگاران نظارت می‌شوند و با حدس و تهدید روبرو هستند. بسیاری ها مجبور شدند کشور را ترک کنند. در چنین شرایط خود سنزور به یک استراتژی زنده ماندن تبدیل شده است. این وضعیت یک بخشی از سیاست پرزیدنت امام علی رحمان است که در آن وسیله‌های قانونی، سیاسی و اقتصادی برای خاموش کردن دیگراندیشی به طور منظم استفاده می‌شوند. یعنی دو زینه پایین آمدن نشاندادها هنوز تمام قصه نیست. محتوای اساسی این است که در تاجیکستان سال به سال آزادی مطبوعات و ژورنالیستیک مستقل از بین می‌رود. remains crushed with independent journalism now on the brink of disappearing altogether. ژانا کاوالیه نماینده سازمان گزارشگران بدون مرز درباره احوال مطبوعات تاجیکستان صحبت می‌کرد. این سازمان شاخص آزادی مطبوعات را هر سال در آستانه روز آزادی مطبوعات که 3 می تجلیل می‌شود نشر می‌کند. نیروهای نظارتی اتحادیه اروپا اعلام کردند که شبکه‌های اجتماعی فیسبوک و اینستاگرام شرکت متا به نقض قاعده‌های مهم استفاده اینترنت متهم شدند. از شرکت طلب کرده است برای جلوگیری از دسترسی کودکان زیر سن 13 به این شبکه‌های اجتماعی اقدامات بیشتر را انجام بدهد. گزارش تلویزیونی ریترز در این باره را علیشیر ظریفی تقدیم می‌کند. روز چهارشنبه 29 اپریل شبکه‌های اجتماعی فیسبوک و اینستاگرام شرکت متا به نقض قوانین مهم کاربری از اینترنت در اتحادیه اروپا عیبدار شدند. تنظیمگران تقاضا نمودند که برای پیشگیری از دسترسی کودکان تا 13 ساله به شبکه‌های اجتماعی چاره‌های بیشتر اندیشیده شوند. چنین نتیجه‌گیری مقدماتی در اساس قانون خدمت‌رسانی رقمی پس از تحقیقات 2 ساله کمیسیون اروپا به دست آمده است. شرکت متا که از این خلاصه‌های پیشکی اظهار ناراضگی کرده است، می‌تواند به اتهامات پاسخ دهد و پیش از قبول قرار نهایی کمیسیون اروپا چاره اندیشد.
дар сурати риоя накардани қонуни истифода аз интернет, ширкатҳо бояд дар ҳаҷми 6% аз даромади солонаашон дар кишварҳои Аврупо ҷарима супоранд. Ин иқдоми Иттиҳоди Аврупо дар пасманзари нигарониҳои афзояндаи ҷаҳонӣ дар бораи таъсири шабакаҳои иҷтимоӣ ба кӯдакон сурат гирифтаву ширкатҳои бузурги технологиро водор мекунад то фаъолтар бошанд ва чораҳои муассиртар андешанд. ширкати Мета мегӯяд чораҳоро барои муайян ва бастани саҳифаҳои кӯдакони то 13 сола андешидааст